در این فیلم میخواییم راجع به مراحل حل کردن مسئله با هم صحبت بکنیم. بچه ها میدونید فصل اول ریاضی راجع به مسائل صحبت شده. یعنی چی؟ یعنی تماماً از جنس مسئله است. ما باید بدونیم وقتی میخواییم یه مسئله رو حل بکنیم چه مراحلی رو باید طی بکنیم و چه جوری باید با یه مسئله برخورد بکنیم. اینجا میخواییم راجع به مراحل حل کردن مسئله با هم صحبت بکنیم. بریم ببینیم اصلا مسئله حل کردن چند تا مرحله داره. نگاه کنید. مرحله های حل کردن مسئله چیه؟ اولیش فهمیدن مسئله است. بچه ها وقتی میخواییم یه مسئله رو حل بکنیم اولین چیز اینه که مسئلمون رو خوب بفهمیم. این یه بحثیه که شاید خیلی حالا بحث شعاری مطرح بشه، اما یادتون باشه تو حل کردن مسئله همین گام هایی که اینجا داریم مطرح میکنیم بسیار مهمه. مطمئن باشید دانش آموز باید این گام ها رو پیروی بکنه، باید مسئله رو در ابتدا متوجه بشه و بفهمه. مرحله بعدی چیه؟ انتخاب راهبرد مناسب. هممون میدونیم حل کردن مسئله نیاز به راهبرد داره. سوال، آقا راهبرد چیه؟ راجبش مفصل توضیح میدیم. مرحله سوم چی میگه؟ میگه حل کردن مسئله. یعنی چی؟ میگه اگه مسئله رو فهمیدی، راهبردم انتخاب کردی، حالا وقت اینه که بری سراغ حل کردن مسئله. یعنی خود حل کردن اینطور نیستش که ما یه مسئله ببینیم شروع کنیم به حل کردن و انتظار داشته باشیم ذهن ما از همون ابتدا بره سراغ پاسخ، بلکه باید اول دو تا گام رو طی بکنیم و بعدن برسیم به حل کردن. یعنی اول مسئله رو بفهمیم، بعد انتخاب راه بود و بعدش تازه برسیم به حل کردن مسئله. یه گام آخر هم داره. چیه؟ بازگشت به عقب. میگه چی؟ میگه هر وقت که شما مسئله رو حل کردی حتما یه فلشبک بزن عقب و دوباره مسیرت رو یه مرور بکن ببین درست حل کردی یا نه. اما راجع به این 4 تا گام می‌خوایم مفصل‌تر صحبت بکنیم. بریم راجع به گام اول، فهمیدن مسئله. میگه اگه می‌خوای مسئله رو بفهمی باید این کارو بکنی. برای درک مسئله باید آن را خوب بخوانید. کارهای زیر می‌تواند شما را در درک بهتر مسئله کمک کند. 1. مسئله را به زبان و کلمات خود بیان کنید. 2. مسئله را خلاصه کنید. 3. داده ها و اطلاعات مسئله را مشخص کنید. 4. خواسته های مسئله را معلوم کنید. 5. شرایط خاص مسئله را جدا کنید. 6. مسئله را به صورت یک نمایش ساده اجرا کنید. 6 تا مرحله به ما گفته وقتی میخوای مسئله رو بفهمی هر 6 تای اینا رو یادت باشه انجام بدی. بچه ها هر 6 تای اینا مهمه، حواسمون باشه که چجوری میشه یه مسئله رو فهمید. این تو ذهنمون باشه، فهمیدن مسئله مهمترین گام یک مسئله. اکثر بچه‌هایی که توی حل مسائل مشکل دارن گیرشون کجاست؟ روی خود ابتدای گام های ابتدایی پاسخ. یعنی مسئله رو اصلا طرف متوجه نشده و نمیدونه مسئله اصلا ازش چی میخواد. پس یادمون باشه این 6 تا گام رو بتونیم تو ذهنمون اجرا بکنیم. بچه ها کسی نمیخواد این 6 تا رو براش رو کاغذ بنویسی کار خاصی انجام بدی. تمامی این گام ها تو ذهن ما داره اتفاق میفته. البته بهتون میگم مثلا نگاه بکنید وقتی میگه داده ها و اطلاعات مسئله رو مشخص بکنید یعنی چی؟ یعنی وقتی میخواییم مسئله رو بفهمی یادت باشه اطلاعاتی که تو همه مسائل هست، هر مسئله یه سری اطلاعات داره، اون اطلاعات رو برای خودت مشخص کن. خوبه که اطلاعات مسئله رو یه گوشهی برای خودت بنویسی. همین نوشتن اطلاعات باعث میشه وقتی شما میخوای بنویسی تو ناخودآگاه ذهن خودت از خودت میپرسی خب مثلا عدد 50 که تو این مسئله اومده این عدد 50 چی رو داره میگه؟ یا مثلا اعداد دیگری که اومده چی رو داره میگه؟ اطلاعاتی که تو این مسئله مطرح شده منظورش چیه؟ چی؟ همین ناخودآگاه ذهن شما رو فعال میکنه. یا اینکه میگه خواسته های مسئله را معلوم بکنید. خیلی مهمه که ما بدونیم مسئله از ما چی میخواد. بچه ها یکی از ایرادات اساسی که دانش آموزا دارن توی حل کردن مسئله اینه، نمیدونن مسئله چی میخواد. خیلی مهمه که ما بدونیم مسئله از ما چی میخواد، بریم سراغ اون چیزی که مسئله میخواد. خود اون خواسته های مسئله میتونه ما رو راهنمایی بکنه که از چه راه حلایی باید استفاده بکنیم. درست شد؟ پس اینا تو ذهنمون باشه. بعضی مسائل شرط خاص دارن، بعضی مسائل یه حالت استثنایی دارن، یه شرایط خاصی دارن. مثلا من اینجا یه اشاره کوچیکی بکنم بعد ادامه میدیم. مثلا میگه ما میخواهیم دیوارها و سقف یک اتاق را رنگ بکنیم.
درست جایی قیدی نیاورده، اتفاقی نیفتاده، اما حواسمون باید باشه. خیلی از بچه‌ها وقتی میگن ما می‌خوایم نقاشی بکنیم یک جایی رو، میگن خب مساحت جانبی رو به دست باید بیاریم. حالا به وقتش ما اینا رو اشاره میکنیم. مساحت جانبی میشه دیوار. وقتی یه قیدی اضافه کرده، گفته دیوارها و سقف، یعنی اومده یه شرایط خاصی رو مطرح کرده، میگه اگه مساحت جانبی رو حساب کردی حواست باشه سقف هم داری، باید اون رو هم تو حسابت وارد بکنی، از قلم نندازی. پس حواسمون به شرایط خاص مسئله هم باشه. و در آخر هم که میگه مسئله را به صورت یک نمایش ساده اجرا بکنید. بچه تو ذهنتون باشه اون چیزی که به زبون ما میاد، اون ادبیاتی که برای خودمون همیشه رایجه، بیشترین کمک رو میتونه به ما بکنه توی حل مسئله و فهمیدن اون. اما گام بعدیمون چیه؟ مرحله دو راجب انتخاب راهبرد مناسبه. راجب راهبرد بهتون گفته بودم با هم صحبت میکنیم، مفصل تو فیلم بعدی این راهبردا رو میخوایم بررسی بکنیم و روش مسئله حل بکنیم. اما اینجا من بگم راهبرد میشه راه حلی که ما میخوایم استفاده بکنیم. یه مثال کوچیک بزنم بعد راهبردها رو بهتون بگم. بچه ها فرضاً شما فرض کنید از بندر عباس میخواید برید به سمت کیش، یک مسافرت میخواید از بندر عباس برید به سمت کیش، این یک مسئله است. حالا هر کدوم از شما همین الان تو ذهنتون بررسی بکنید اگر بخواید از بندر عباس برید کیش با چه وسیله ای میرید؟ یکی میگه با هواپیما، یکی میگه با کشتی، حالا یا از طریق دریا، یکی میگه مثلا حالا فکر کنیم ببینیم قطار میشه، میبینیم نه اصلا نمیشه. پس راه‌های مختلفی که ما جلوی پامون داریم، هواپیما، حالا واسه مسافرت از یک شهر به شهر دیگه، هواپیما، ماشین، قطار و راه‌های دیگه، اینا میشه راهبرد. ببینید تقریبا، ببینید من میخوام تو ذهنتون راه جا بیفته، راهبرد میشه از چه طریقی ما برسیم به هدفمون توی یک مسئله، به پاسخ مسئلمون برسیم. اینجا چیه؟ مثلا از بندر عباس به کیش رو خیلی از بچه ها شاید بگن مسیر کشتی و مسیر دریایی، چون خیلی نزدیک و خیلی سهل الوصوله. حالا آیا کسی اینو به ما گفته؟ نه، تجربه تقریبا اینجا کمکمون میکنه. اطلاعاتی که کلن از قبل داشتیم میتونه کمکمون بکنه. پس برای حل مسئله نباید منتظر باشیم صورت سوال به ما بگه از چه طریقی حل بکن. نه، اطلاعات مسئله، تجربیاتی که تو حل مسائل قبلی داشتیم میتونه ما رو کمک کنه که آقا چه راهبردی رو انتخاب کن، چه راه حلی رو میخوای انتخاب بکنی برای رسیدن به پاسخ. پس این تو ذهنمون باشه، حالا مفصل راجبش صحبت میکنیم. اما راهبردایی که ما داریم برای حل مسئله توی فصل اول کتاب ریاضی هفتم، 8 تا راهبرد رو برای ما مشخص کرده. یه اشاره به 8 تا راهبرد داشته باشیم. اولین راهبردمون چیه؟ رسم شکل. دومیش الگوسازیه. سومیش حذف حالات نامطلوب. چهارمی الگویابی. پنجمی حدس و آزمایش. راهبرد ششم زیر مسئله. راهبرد هفتم حل مسئله ساده تر. و راهبرد هشتم هم روش های نمادینه. 8 تا راهبرد رو میخوایم با هم صحبت کنیم. تو فیلم بعدی این 8 تا رو روش مفصل صحبت میکنیم و مسئله هم حل خواهیم کرد. اما بریم سراغ مرحله بعدی، مرحله 3، حل کردن مسئله. گفتیم خب حالا که ما مسئله رو فهمیدیم، راهبرد هم انتخاب کردیم، باید شروع کنیم به حل کردن مسئله. میگه با راهبردهایی که انتخاب میکنید شروع به حل مسئله کنید، و اگر تشخیص دادید که مسئله با آن راهبرد به نتیجه نمیرسد، به مرحله دوم برگردید و راهبرد خود را تغییر دهید. شاید هم لازم باشد به مرحله اول برگردید، زیرا ممکن است نکته‌ای در مسئله وجود داشته باشد که شما هنوز به آن توجه کرده اید. خب این متنی رو که خوندم کامل توجه بکنید چی داره میگه. میگه وقتی که میخوایی یه مسئله رو حل بکنی، کاری که باید بکنی یه راهبرد رو انتخاب میکنی، شروع میکنی به حل کردن. اگه با راهبردی که انتخاب کردی به جواب نرسیدی، این احتمال وجود داره. بچه ما راهبردمون اشتباه انتخاب کردیم. اگر دیدی به جواب نمیرسی، راهبردت رو عوض کن.
یعنی برگرد مرحله قبل، راهبرد تو عوض کن و دوباره شروع کن به حل کردن مسئله. و اگر دیدی حتی باز هم نتیجه نگرفتی، شاید باید دوباره برگردی به اولین مرحله. شاید مسئله رو خوب متوجه نشدی، باید ببینی آیا مسئله رو خوب متوجه شدی، آیا اطلاعات مسئله رو برای خودت نوشتی جایی، آیا مسئله رو بررسی کردی، خواسته مسئله واسه شفافه. این اتفاقات باید بیفته تا برسیم به یک پاسخ صحیح. اما مرحله آخر بازگشت به عقبه. میگه چی؟ میگه حل کردن مسئله با پیدا شدن پاسخ ریاضی تمام نمیشود، باید پاسخ مسئله را تفسیر کرد و به عقب برگشت و سوال را نیز یک بار دیگر بررسی کرد. یعنی چی؟ یعنی اگر مسئلت رو هم حتی حل کردی یادت نره، برگرد به عقب، مسئلت رو یه بار دیگه بخون، مسئله رو اطلاعاتش رو یه جا داشته باش، شرایطش رو بررسی کن، ببین شرط خاصی داره نداره، آیا راهبردت رو درست انتخاب کردی، و در آخر ببین خواسته مسئله چی بوده، آیا به خواسته مسئله رسیدی یا نه. در این صورته که شما میتونی بگی خب حالا من تونستم یه مسئله رو حل بکنم و به پاسخ صحیح برسم. حواسمون باشه خیلی از این مراحلی که الان اینجا گفتیم همش توی ذهن ما داره شکل میگیره و بهتره بعضی از اونها رو حتما روی کاغذ منتقل بکنیم، اطلاعات مسئله رو حتما روی کاغذ بنویسیم، اون چیزی که مسئله میخواد رو روی کاغذ قید بکنیم تا بتونیم به پاسخ صحیح برسیم و بتونیم مسئله رو حل بکنیم. تو فیلم بعدی مفصل راجع به حل کردن مسئله و انتخاب راهبردها صحبت میکنیم و عرضم به خدمتتون مسئله هم زیاد حل میکنیم، حتما فیلم های بعدی رو مشاهده بکنیم.